سلام دوستان عزیز، با یه ویدیو آموزشی دیگه و آماده کردن سرم. این بار توی خونه همراه شما هستیم. من قبلا همیشه توی بیمارستان سرم آماده میکردم و ویتامین سی به کامپلکس و داروهای دیگه توش میریختم و میزدم. این بار توی خونه ما میخوایم در واقع سرم آماده کنیم و به شما یاد بدیم که توی خونه، حالا با هر تجهیزات که دارین، با هر امکاناتی که دارین، توی خونه سرم آماده کنین و آنژیکت بگیرین. و حالا من از خودم آنژیکت میگیرم، همونطور که شما اگه ویدیو قبلی رو نگاه کرده باشین. من حالا مریض شده بودم، سرم زده بودم توی بیمارستان و امروز هم میخوام توی خونه این بار به خودم سرم بزنم. و اینا یادتون باشه من قبلا هم گفتم که وقتی شما دچار سرماخوردگی میشین، علاوه بر خوردن مایعات گرم و حالا در واقع اون اقدامات لازمی که ما قبلا در موردش صحبت کردیم، سرم هم حداقل تا 3 روز بزنین به خودتون. در واقع سرم جای غذا رو نمیگیره، ولی خب بالاخره مایعاته و به شما کمک میکنه که بدنتون در واقع زودتر در واقع اون بهبودی، اون ریکاوری یا اون بهبودی حاصل بشه و سرماخوردگی رو در واقع سرماخوردگی زودتر خوب بشه. و سرمی که الان من از بیمارستان آوردم سرم در واقع نورمال سالین هست یا سرم همون نمکی. و سرم یک سوم هم شما میتونید استفاده کنید. سرم نمکی و سرم در واقع هاف سالین ما داریم که این 9% هست که نمکش بیشتره، هاف سالین در واقع نمکش کمتره. کسایی که تو خونه فشار خون دارن سعی کنین از این سرم بهشون نزنین. سرم هاف سالین که یا 45% هست از اون استفاده کنین. کسی هم که مثلا دیابت نداره، فشار نداره، میتونید از سرم یک سوم که قندی نمکی هست استفاده کنین. ولی اگه کسی تو خونه هست که فشار خون نداره و دیابت داره، میتونین از سرم نمکی هم استفاده کنین. الان من سرم آوردم، سرم در واقع نورمال سالین آوردم و میخوام در واقع این پروسه آماده سازی سرم، اینکه حالا من اینجا یه سری داروها توش میریزم، ویتامین سی البته ندارم، به کامپلکس میریزم و با یه دونه سفتریاکسون که البته سفتریاکسون داروی بیمارستانیه. حالا من چون خودم قبلا سینوسام چک کرده، به خاطر اون سفتریاکسون میذارم. اگه شما آنفولانزا گرفتین و سرماخوردگی گرفتین، نیاز نیست که سفتریاکسون بریزین. و سفتریاکسون داروی بیمارستانی، احتمال حساسیت بهش زیاده، در واقع جزء خانواده پنیسیلینا حساب میشه و سعی کنین توی خونه اینجور داروها رو نزنین. حالا من چون یه جزء کار درمانم تو خونه استفاده توی بیمارستان زدم و حساسیت، یعنی مطمئنم که به این دارو حساسیت ندارم، ولی شما این کارو نکنین توی خونه چون خطرناکه، مخصوصا برای کسی که نمیشناسین. چون یکی ممکنه به شما الکی بگه آقا من حساسیت ندارم، شما بزنین بهش، خدا نکرده حساسیت بده و حتی در بعضی مواقع خطر مرگ هم به دنبال داره. برای همین شما سفتریاکسون یا آنتی بیوتیک توی خونه تا اونجا که میشه تزریق نکنین. برای آنفولانزا و سرماخوردگی اینا نیاز نیست. من چون سینوسم چرک کرده به خاطر اون در واقع سفتریاکسون میریزم. این نورمال سالین که حالا ما هست آوردیم و سرنگ از این دستکش به عنوان گارو استفاده میکنم. این ست سرم هم یعنی چیزایی که شما میتونید از داروخونه ها بگیرید. خب ست سرم، یه سرم، یه سرنگ، حالا 10 سی سی 5 سی سی هر کدوم که یه دونه سرنگ هم کافیه. یعنی شما با همین سرنگ هم میتونی مثلا 3 تا دارو بکشی، نیاز نیست که مثلا سرنگ 2 تا سرنگ باز کنی. با یه سرنگ هم اگه شرایط استری رو رعایت کنین، سرنگ آلوده نشه، شما میتونید با همین یه دونه سرنگ هم چند تا دارو رو بکشین توی خونه. پس یه سرنگ هم کافیه. بعد یه چسب آنژیوکت، اگه نبودم از اون چسبای سی من میتونید توی خونه بزنید. چسب آنژیوکت. بعد من اینجا 2 تا در واقع چیزا دارم. یکی اسکارپینه برای کسایی که در واقع آنژیوکت زدن. آنژیوکت زدن خیلی سخته، یعنی مهارتیه که باید با تمرین و تکرار به دست میاد. حالا من آنژیوکت صورتی آوردم. رگای من حالا چون بزرگ و خوبه، آنژیوکت صورتی برام اوکی. آنژیوکت آبی هم شما برای کسایی که رگاشون خیلی ضعیفه، مثلا خانوما یا کسایی که رگاشون، پیرمردا یا پیرزنان که رگاشون ضعیفه، از آنژیوکت آبی استفاده کنین خیلی بهتره. حالا من آنژیوکت صورتی آوردم و در واقع آنژیوکت گرفتن توی خونه کار سختیه. برای کسی که تا به حال آنژیوکت نزده کار خیلی سختیه که آنژیوکت بگیره و اونایی که براشون خیلی سخته میتونن از اسکالپ استفاده کنن. به این میگن اسکالپ. خب میتونن از اسکالپ استفاده کنن. رگگیری فقط یه نکته‌ای که اسکالپ داره اینه که وقتی میخواین داخل رگ برین حواستون باشه که زیاد تکون نخوره، چون سوزنه، پلاستیک نیستش، به راحتی رگ پاره میشه. برای همین شما برای کسایی که در واقع آنژیوکت زدن بلد نیستن، اسکالپ براشون خیلی راحت‌تر و بهتره. یعنی به جای آنژیوکت شما میتونید از اسکالپ استفاده کنید. الان من از اسکالپ نمیخوام استفاده کنم، فقط اینو آوردم که شما ببینید. هم الکل هست، اینم الکله، حالا آوردم هستش. این سفتریاکسونه. یه نکته‌ای که در مورد داروها، وقتی هر دارویی که از داروخونه میگیرین، حتما هر دارویی، حتی سرم، هر دارویی که از داروخونه میگیرین تاریخ انقضاءشون رو بخونید.
چون داروخونه ممکنه به شما یه دارویی بده که تاریخ انقضاش اصلا گذشته باشه، ممکنه اتفاق برای شما نیفته ولی اون دارو دیگه اثرش از بین رفته باشه. یعنی شما اگه داروی تاریخ گذشته به خودتون بزنین شاید ممکن اتفاق برای شما نیفته ولی دیگه اون اثر برای بدن شما نداره، یعنی دیگه اون کیفیتش از بین رفته. الان من اینجا 2 تا سفت ریاکسون دارم که یکیش تاریخ انقضاش ببینین 2027 ببینین و اینو ببینین تاریخ هنوز داره ولی این تاریخش که نگاه کنین این تاریخش دیگه آخراشه 2025. این دیگه عملا تموم شده، یعنی دیگه آخراشه. یعنی ما الان 25 فوریه ایم خب، یعنی دیگه آخرای 2000 یعنی آخرای 2 این آخرای 2 دیگه عملا تاریخ انقضاش تموم شده. اینو آوردم که بدونین که هر دارویی که از داروخونه میگیرین حواستون باشه که تاریخ انقضاشون مهمه. پس من اینو میذارم کنار که ازش استفاده نمی‌کنم. یالا 5 6 چیز مونده ازش تاریخ انقضاش ولی دیگه حالا استفاده نمی‌کنم. بعد این بی کمپلکسه که ما میریزیم داخل سرم که رنگ سرم رو طلایی میکنه که من بهش میگم معجون طلایی که همیشه ای کاش ویتامین سی هم میتونستم بگم چون ویتامین سی کم بود حالا داروخونه نداشت. ویتامین سی هم اگه شما بگیرین علاوه بر بی کمپلکس ویتامین سی هم داخل سرم بریزین خیلی عالی میشه. این هم آپوتله که یا همون اسامینوفن تزریقی که الان من تب و لرز ندارم یا بدن درد ندارم. اگه تو خونه مریضتون تب و لرز داشت یا بدن درد داشت از این آپوتل هم میتونین استفاده کنین. آپوتل من توی ویدیوهایی که تو بیمارستان میگیرم همه این کارا رو همیشه توی ویدیوهام انجام میدم. اگه شما ویدیوهای قبل رو نگاه کرده باشین همیشه من این پروسه آماده کردن داروها رو توی بیمارستان من خیلی گذاشتم، توی کانال هست، توی مجموعه چند دقیقه با پرستاران خیلی از این در واقع آماده سازی سرم ما گذاشتیم. ولی این بار رو گفتم که توی خونه این کار انجام بدم و شما حالا توی خونه هم ببینید که ما چه پروسه‌ای رو انجام میدیم. بس این به کمپلکس من میریزم و با یه دونه سفت ریاکسون. خب این 2 تا مخزن 2 تا دریچه داره که اینو شما فقط یکیشو باز کنین براتون کافیه، کفایت میکنه. اگه توی خونه آب مقطر نداشتین یا داروخونه به شما نداد یا حالا فراموش کرد هر چی، از خود سرم هم میتونین برای رقیق کردن این استفاده کنین. اینجوری نیست که مثلا بگی آب مقطر یادم رفت بگیرم از داروخونه باید حتما دوباره برگردم داروخونه آب مقطر بگیرم. از خود سرم هم میتونین استفاده کنین اینو حلش کنین. الان من این کارو میکنم، اینو بازش میکنیم قشنگ. میتونید یه کار دیگه هم بکنید، مثلا قبل اینکه حواستون باشه که موقعی که اینو داریم باز میکنی ست سرم 2 تا جاش استریله. یکی اینجاش استریله که نباید به جایی بخوره که من الان اینو میبندم کامل، یکی هم اینجاها استریله نباید به جاهایی بخوره برای همین کاور داره که من الان اینو میبندم. خب این 2 تا جا حواستون باشه به جایی نخوره. بعد اینو میاریم میذاریم اینجا. میتونین قبلش این بازش کنین دریچه رو کامل. این هم ما قبلا روش‌های حل انواع روش‌های در واقع روش‌های حل کردن ویال‌های دارویی رو ما آموزش دادیم توی کانال هستش. اینو میتونید به این روش راحت‌تر حل میشه اینجوری، یعنی دیگه عذاب نمیکشین. اینم کامل حواستون باشه به جایی نخوره میبندیم میذاریم اینور. سرنگ هم حواستون باشه که به جایی نخوره، استریل این قسمت. خب اینجوری میکشیم به این حالت و به این حالت. با این روش ما کامل حلش میکنیم. پس یادتون باشه که دارو آنتیبیوتیکا رو توی خونه تزریق نکنید. خب این خیلی از این آنتیبیوتیکا ممکنه خطر حساسیت داشته باشه و برای سرماخوردگی آنفولانزا واقعا نیاز نیست شما آنتیبیوتیک بزنید. من چون میگم سینوسام چک کرده به خاطر اون دارم میزنم. از این طریق راحت میریزید داخل. بعد میمونه بی کمپلکس که شما همیشه یادتون باشه که با کاور بشکنین. 1% این اگه آمپول خورد بشه یه وقت دستتون آسیب نبینه. به این حالت اینو من با نیدل میکشم که تمام در واقع بی کمپلکس بتونم بکشم. اینم از همین طریق واردش میشیم. میگم ای کاش ویتامین سی هم بود که من ویتامین سی هم میریختم ولی خب ویتامین سی پیدا نکردیم و دیگه تمام کارمون اینم میذاریم. به همین راحتی تمام شد. فقط مونده اینو من یه جایی آویزون کنم.
فقط مونده که من این هم بزنیم که اوکی باشه. همین معجون طلایی که ما قبلا در مورد در واقع نحوه آماده سازیش توی کانال در واقع ویدیو ساختیم که چه چیزایی توش بریزیم و این الان معجون طلاییه که من میخوام به خودم وصل کنم و میگم این چند روزه بهتر شدم ولی خب بازم یه مقدار علائم دارم در هر صورت و توی بیمارستانم سرم زدم به خودم، توی خونه هم سرم میزنم. شما اگه تو خونه اگه مثلا سرماخوردگی شدی این سرم بزنید. سرم در واقع ضرری برای بدن شما نداره. میگم فقط حواستون باشه که اون شخصی که بهش سرم میزنین فشار، دیابت، اینا رو حتما حواستون باشه که مثلا سرم نمکی برای کسی که فشار خون بالا داره خب خطرناک نیست ولی خب ممکنه فشارش رو ببره بالا. به جاش میتونین هافسالین که نمکش کمتر استفاده کنید. الان این سرم آماده است خب که من الان میخوام اینو در واقع به خودم تزریق کنم، یه رگگیری انجام بدم و هواگیری هم انجام بدم. خب الان من اینو میبینید این قسمتو به این میگن در واقع همون گیره. خب گیره رو شما اگه به سمت بالا بکشی این میاد سرم، به سمت پایین بکشی بسته است، یعنی بسته میشه. خب و این قسمت هم یادتون باشه که این مخزن تا نصفه پر باشه که راحت تر بشه هواگیری کرد. خب الان من اینو یه جا آویزون میکنم، هواگیری انجام میدم. میخواین نگه دارین اینو و اینجا الان من هواگیری رو انجام میدم. نگاه کنین نشون میده ببین، بعد میاد اینجا رو نگاه کن ببینین الان این هواگیری انجام شد. برای این الان هواگیری انجام. شما اگه هواگیری اصلا یادتون بره انجام ندید، سرم رو به رگ مستقیم وصل کنید، سرم نمیره اصلا. یعنی بعضیا میگن اگه هواگیری انجام نشه چی اتفاقی میفته؟ اصلا هواگیری انجام نشه سرم نمیره، یعنی تو رگ نمیره و حتما هواگیری انجام بشه که سرم بره. و فقط مونده پروسه رگگیری که الان از همکارم میخوام که از من رگ بگیره و این سرم رو هم حالا یه جای آویزون میکنیم و وصل میکنیم و حالا من تو خونه‌ام به خودم سرم بزنم که بتونیم شیفتا رو بریم دیگه، چون تا برای اینکه بتونیم زودتر خوب بشیم و بدنمون رو نیفته این آنفلانزا و هر چی که هست، کرونا هر چی که هست زودتر خوب بشه. برای اینکه این پروسه زودتر طی بشه توی خونه سعی کنین سرم بزنین. بریم فقط مونده که یه رگگیری و اینم وصل کردن سرم هم که انجام بدیم که تموم شه بره. خب ما الان اینجا چیز نداریم. خب الان اینجا متاسفانه پای سرم نداریم، تو خونه هست. شما میتونید این کارو بکنید با مشنبا. این امکاناتیه که توی خونه باید داشته باشید. مشنبا رد میکنی از این بند اینجا هست. خب رد میکنی و من خودم الان میبندم به صندلی میمونه. خب پایه میخواد. میتونید الان ما اینجا تو خونه جایی نداریم که آویزون کنیم. خب اگه تو خونه مثلا جایی داشته باشین که آویزون کنین که راحته و یه ذره ارتفاع داشته باشه کافیه، کفایت میکنه. نیاز نیست که خیلی چیز باشه. به این حالت میبندیم و اینو خب یه مقدار ارتفاع داشته باشه کافیه، زیاد نمیخواد خیلی مثلا چیز باشه، خیلی بالا باشه. میگم اگه شما جایی داشته باشین که مثلا بخواید آویزون کنی ارتفاعش هم خوب باشه اوکی. حالا من ندارم، من همینجور صندلی اوکی برام. خب این از این هواگیری هم که انجام شده. خب میگم اگه گارو هم نداشتین میتونید از این دستکش یا حتی هر چیزی که روسری هم مثلا باشه توی خونه بخواید ببندی، فقط خاطر اینکه رگ خوب دیده بشه. دستم به این حالت میتونی باز و بسته کنی یا مشت کنی که رگا بهتر دیده بشه. و میگم برای کسایی که اگه تو خونه رگگیری خیلی سخته، مثلا اونایی که رگگیری انجام ندادن، میتونی از اسکال استفاده کنی. هر کسی هم بلد باشه میتونی از رگگیری، اگه رگش خوب باشه میتونی از آنوشکن استفاده کنی. رگای من الان خوبه. خب راحت تر شما میتونی بگیرین و همیشه رگ انتخاب کنین که رگ صاف باشه. رگ کج و معوج انتخاب نکنید. یه رگ صاف با یه قطر مناسب. خب بچه و این سفیده که همکارم الان باز کرد نذاره آمازه بهش نمیفته. اینو شما میتونید راحت با همین سفیده اینو آنشکت رو قشنگ کامل ببندید که خون نیاد. بعدش هم که یه چسب میزنین و سرم وصل میکنین. رگگیری کلا سخته، یعنی توی خونه اگه کسی نیاز به تمرین تکرار داره شما راحت میتونید با اسکالپ هم بگیرین.
ولی خب اگه یکم تمرین هم کرده باشی با مشکلات آبی راحت‌تر می‌تونی بگیری، یعنی مشکلات صورتی یکم سخت‌تره. این چسبی هم که این چسب آنژوکت بهش میگن. اگه این چسب هم نداشتین، حالا چسبای معمولی داروخونه هم هستش، از اونها میتونی بگیرید بزنید. دست اینجوری بیاریم بالا که خون نیاد و ما گفتیم هواگیری هم که کردیم بعد سرم هم که به این حالت وصل میکنیم. یادتون باشه که این سفیده هم اگه خواستین دوباره ببندین سرم بزنین، این سفیده نباید جایی بیفته کثیف بشه، اینو به همین حالت راحت میتونیم ببندیم به این خود سرسوزن. بعد سرم هم که نشون بده سرم داره میره، بیا نزدیکتر سرم نشون بده. سرم هم که ببین الان ارتفاع زیادی نداره، میبینین فقط کافی دست من پایینتر از این سرم باشه که بره. دست من پایینتر از این سرم باشه اوکی. بعضی موقع ببینید سرم نمیره، اگه شما دست رو تا کنی، ببین الان من دست رو تا کردم، میبینید دست رو اگه تا کنی خب مسلما سرم قطع میشه. حواستون این نکته باشه که دستتون همیشه پایینتر از این سرم باشه و اینجوری ارتفاع این سرم هم اگه بیشتر باشه خیلی بهتره. حالا من چون پایه نداشتم مجبور شدم به این صندلی ببندم. شما اگه تو خونه اگه چیزی دارین که میتونید آویزون کنید، هر چقدر ارتفاع این بیشتر باشه راحت‌تر سرم میاد و حواستون هم به دستتون باشه که دستتون تا نشه و پایینتر از این سطح سرم باشه. که الان ما این سرم آماده کردیم و وصل کردم و سعی کنید توی خونه سرم بزنین برای اینکه بتونین بدنتون زودتر خوب بشه و سرماخوردگیتون زودتر اوکی بشه. و من این سرم تمام بشه دیگه اوکی هم دیگه، فردا هم که دوباره شیفتیم باید بریم سر کار. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین، مواظب خودتون باشین و اگه صد دوشر سرماخوردگی شدین سعی کنین این سرم‌ها توی خونه بزنین. تا یه ویدیو دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.